توجیکستان به تحقیق خبرها درباره دست داشتن یک شهروندش در حمله مسلحانه روز 28 ینور سال 2024 به کلیسای کاتولیکی مریم مقدس در شهر استانبول ترکیه شروع کرده است و با مقامات ترکیه درباره مشخص کردن شخصیت نفر متهم درخواست فرستاده است. در این باره سخنگوی وزارت کارهای خارجه تاجیکستان شاهین صمدی روز 29 ینور به خبرگزاری روسی سپوتنیک تاجیکستان خبر داد سفارت ما برای روشن کردن همه حالت‌ها با مقامات حفظ حقوق جمهوری ترکیه رابطه زیچ دارد. افزوده شاهین صمدی روز یکشنبه 28 ینور تقریبا ساعت 11:40 به وقت محلی هنگام نماز پیشین دو نفر نقابپوش وارد کلیسای ایتالیایی کاتولیکی مریم مقدس در محله سریور شهر استانبول شده بالای نمازگزاران تیر کشیدند. از میان نمازگزاران که در کلیسا 50 نفر بودند چند تنش تیر خورده شهروند ترکیه ترسون جیهون کشته شد. چهره حملگران در رو به سوی کلیسا هنگام تیراندازی در داخل عبادتگاه و پسان هنگام فرار از جای حادثه با دوربین‌های ویدیو کامراهای نظارتی افتاده است. مقامات ترکیه علاقه شب 28 ینور از بازداشت 47 نفر از 30 سراغ گوناگون خبر دادند. وزیر کارهای داخلی ترکیه علی ارلیکای گفت که دو گمانبرشونده اساسی را دستگیر کردند و آنها یکیش از تاجیکستان و دومی از روسیه بودند. علی ارلیکای تفصیلات دیگر نداد و نام متهمان اساسی را هم آشکار نکرد. او تنها گفت که هر دو تقریبا ساعت 22 به وقت محلی در جریان یک عملیات ویژه دستگیر شدند. هر دو خارجی اند، یکیش از تاجیکستان و دومی از روسیه. ما بر اینیم که آنها اعضای داعش می باشند، اظهار داشت وزیر کارهای داخلی ترکیه. سازمان تروریستی در بسیار کشورهای جهان ممنوع دولت اسلامی این حمله را به کلیسای کاتولیکی در استانبول را به دوش گرفت و گفت این حمله را اعضای این گروه در پاسخ به دعوت رهبرانش به انجام حملات به ضد یهودیان مسیح انجام دادند. پرزیدنت ترکیه رجب طیب اردوغان در رابطه با این حادثه اظهار همدردی کرد و گفت جهت هرچه زودتر دستگیر کردن حملگران تدبیرها اندیشیده می شوند. سروزیر ایتالیا جورجا میلونی نیز این حمله ها را عمل پلید نامید و محکوم کرد. پاپ روم فرانسیسک نیز به نمازگزاران کلیسای استانبول اظهار همدردی و پشتیبانی کرد. خبر در حمله نوبتی داعش به ضد کلیسای مسیحی در استانبول ترکیه اشتراک داشتن یک شهروند تاجیکستان در حالی است که قبلا درباره اشتراک زادگان تاجیکستان در چند حمله خونین داعش در افغانستان و ایران و بازداشت چندین زاده دیگر تاجیکستان با اتهام همکاری با داعش در کشورهای اروپا خبرها نشر شده بود. این خبرها درباره دست داشتن زادگان تاجیکستان در حمله‌های تروریستی نگرانی جدی مقامات دوشنبه را به بار آورده است. روز 19 ینور سال 2024 پرزیدنت تاجیکستان امامعلی رحمان در جلسه شورای امنیت رهبران تمام نهادهای قدرتی و امنیتی و حفظ حقوق ولایت ختلان و منطقه کولاب را همراه معاونانش از منصب‌هایش راند. منابع بامداد میگویند محض اشتراک شمار زیاد زادگان ولایت ختلان و به ویژه زادگان منطقه کولاب در حمله‌های مرگ‌طلبانه در کشورهای خارجی و اخیراً حتی به جان رئیس حزب حاکم خلقی دموکراتی در شهر کولاب سوءقصد کردن هواداران داعش سبب با چنین یک اقدام بی سابقه از کار راندن رهبران تمام نهادهای قدرتی و حفظ حقوق جنوب تاجیکستان از جانب پرزیدنت شد.